من از سیاهی نترسیدم، از نوری ترسیدم که چشم را می سوزاند و دل را کور می کند. سپیدی بیجان این روزگار آینه است که جز دروغ خویش را نمی بیند. مرا به تبعید نور فرستادند، جایی که همه لبخند میزنند و هیچ کس نمی بیند. در این سپید بی غبار هر خطا به نام فضیلت نوشته می شود و هر صداقت جرمی است بی کفاره. کاش شب بودم، تاریک اما راستگو. کاش کسی یادش می آمد که برف هم اگر زیاد ببارد گل را خفه می کند.